به نام خالق هستی، 4 راه پولسازی. نوشته رابرت کیوساکی. بشر آزاد به دنیا می آید، اما همواره پای در زنجیر دارد. برخی خود را ارباب دیگران می دانند، در حالی که از همه برده تر هستند. ژان ژاک روسو. پدر ثروتمندم همیشه می گفت بدون داشتن استقلال مالی هرگز طعم آزادی حقیقی را نخواهی چشید. آزادی شاید رایگان به نظر برسد، اما بهایی نیز دارد. این کتاب به افرادی تقدیم می شود که حاضرند بهای آن را پرداخت کنند. دوستان عزیز من، موفقیت خارق‌العاده کتاب پدر ثروتمند پدر فقیر هزاران دوست را در سراسر دنیا برای ما به ارمغان آورد. سخنان محبت آمیز و حسن نظر آنها ما را بران داشت تا کتاب 4 راه پولسازی را به رشته تحریر درآوریم که در واقع ادامه کتاب پدر ثروتمند پدر فقیر است. از همه دوستان، چه قدیمی و چه جدید، به خاطر حمایت‌های مشتاقانه و پشتیبانی بیوقفه از رویاهای دور و درازمان تشکر می‌کنم. مقدمه: شما در کدام رو به این 4 راه قرار گرفته اید؟ آیا این مکان مناسب شماست؟ آیا شما به لحاظ مالی مستقل هستید؟ اگر در زندگی خود بر سر چند راهه مالی قرار گرفته اید، کتاب 4 راه پولسازی برای شما نوشته شده است. اگر می‌خواهید کنترل اعمال امروز خود را به دست بگیرید تا بتوانید سرنوشت مالی خود را تغییر بدهید، این کتاب در ترسیم طرح و برنامه مالی به شما کمک می کند. 4 راه پولسازی به صورت زیر است: ب. مالکیت کسب و کار. ا. کارمند. اس. خویش‌فرما. آی. سرمایه گذار. هر یک از ما حداقل در یکی از ربع‌های 4 راه پولسازی جای می‌گیریم، محلی که جریان نقدینگی ما از آن حاصل می‌شود. جایگاه ما را تعیین می‌کند. بسیاری از ما به فیش‌های حقوقی ماهانه اتکا می‌کنیم و بنابراین کارمند باقی می‌مانیم. گروهی دیگر از ما نیز خویش‌فرما هستیم. کارمندان و خویش‌فرمایان در سمت چپ 4 راه پولسازی جای می‌گیرند. سمت راست نمودار به افرادی اختصاص یافته است که از راه کسب و کاری که مالکیت آن را بر عهده دارند یا سرمایه گذاری هایی که صورت می‌دهند کسب درآمد می‌کنند. 4 راه پولسازی درباره 4 گروه مختلف از مردم است که دنیای کسب و کار را می سازد. افرادی که هر کدام در موقعیت خود بی همتا هستند. این نمودار به شما کمک می کند که موقعیت کنونی خود را تشخیص بدهید و جایگاهی که می خواهید در آینده در آن قرار بگیرید و راهی که در نظر دارید برای رسیدن به استقلال مالی طی کنید را مورد شناسایی قرار بدهید. با اینکه استقلال مالی می تواند از طریق هر 4 ربع نمودار محقق شود. مهارت‌های یک فرد متعلق به گروه مالکیت کسب و کار یا سرمایه گذاری به شما کمک می کند که سریعتر به اهداف مالی خود دست پیدا کنید. فردی که در گروه کارمندی موفق است باید در گروه سرمایه گذاری هم موفقیت کسب کند. وقتی بزرگ شدی می‌خواهی چه کاره شوی؟
این کتاب از بسیاری جهات بخش دوم کتاب پدر ثروتمند پدر فقیر است. برای کسانی که ممکن است کتاب پدر ثروتمند پدر فقیر را مطالعه نکرده باشند، یادآور می‌شوم که این کتاب شامل درس‌های مختلفی است که دو پدرم درباره پول و انتخاب‌های موجود در زندگی به من یاد دادند. یکی از این دو پدر واقعی من بود و دیگری پدر بهترین دوستم. یکی از آنها تحصیلات عالیه داشت و دیگری دبیرستان را ناتمام گذاشته بود. یکی از آنها فقیر و دیگری ثروتمند بود. هر وقت از من میپرسیدند وقتی بزرگ شدی میخواهی چه کار شوی، پدر تحصیل کرده اما فقیرم همیشه توصیه میکرد به مدرسه برو، نمرات خوب بگیر و سپس یک شغل مطمئن و خوب را انتخاب کن. او مسیری را برای زندگی به من پیشنهاد میکرد که چنین بود، یعنی از مدرسه به ای، یعنی همان کارمندی را توصیه می کرد. توصیه پدر فقیر. پدر فقیر به من توصیه می کرد که یا به یک کارمند با درآمد بالا تبدیل بشوم یا به عنوان یک خویش‌فرمای متخصص پردرآمد همچون پزشک، وکیل یا حسابدار فعالیت کنم. پدر فقیر من به شدت نگران فیش حقوقی ثابت، مزایا و امنیت شغلی بود. به همین دلیل است که او به عنوان یک کارمند عالی رتبه دولتی با درآمد بالا فعالیت می کرد، یعنی مدیر کل آموزش و پرورش ایالات هاوایی. از سوی دیگر پدر ثروتمند اما تحصیل نکردم یک توصیه کاملا متفاوت داشت. او می گفت به مدرسه برو، تحصیلات خود را به پایان برسان و به یک سرمایه گذار موفق تبدیل شو. او مسیری را برای زندگی به من پیشنهاد می کرد که به شکل زیر بود. این کتاب درباره فرایند هیجانی، ذهنی، احساسی و آموزشی است که من در پیروی از توصیه پدر ثروتمندم وارد آن شدم. این کتاب مناسب چه کسانی است؟ این کتاب برای کسانی نوشته شده است که آماده هستند تا موقعیت خود را در 4 راه پولسازی تغییر بدهند، به ویژه افرادی که اکنون در بخش‌های کارمندی و خویش‌فرمایی هستند و در نظر دارند تا به بخش‌های مالکیت کسب و کار یا سرمایه گذاری تغییر مکان بدهند. این کتاب مخصوص کسانی است که آماده هستند تا به چیزی فراتر از امنیت شغلی اندیشه و برای به دست آوردن امنیت مالی تلاش کنند. قدم گذاشتن در این مسیر آسان نیست، اما پاداشی که در انتهای سفر نصیب فرد می شود ارزش تحمل رنج مسیر را دارد. این سفر سفری است به سوی استقلال مالی. وقتی 12 ساله بودم پدر ثروتمند داستان کوتاهی را برای من تعریف کرد که مرا به سوی کسب ثروتی هنگفت و استقلال مالی هدایت نمود. این روشی بود که پدر ثروتمند برای شرح تفاوت میان سمت چپ 4 راه پولسازی یعنی کارمندی و خویش‌فرمایی و سمت راست آن یعنی بخش‌های مالکیت کسب و کار و سرمایه گذاری مورد استفاده قرار داد. داستان مذکور این بود: یکی بود یکی نبود. دهکده کوچک و زیبایی وجود داشت که جای خوبی برای زندگی بود. فقط یک مشکل داشت، اینکه در این دهکده تا زمانی که باران نمی آمد آبی وجود نداشت. ریش سفیدان دهکده برای اینکه مشکل را یک بار برای همیشه حل کنند تصمیم گرفتند ترتیبی بدهند که آب به صورت روزانه به دهکده منتقل بشود.
2 نفر داوطلبانه مسئولیت این کار را بر عهده گرفتند و قراردادی را مبنی بر انجام آن به امضا رساندند. ریش سفیدان احساس می کردند که ایجاد فضای رقابتی به پایین نگه داشتن قیمتها کمک کرده و وجود ذخیره آب را تضمین می کند. یکی از این 2 نفر که اد نام داشت بلافاصله دست به کار شد. 2 سطل گالوانیزه استیل خرید و به رفت و آمد در مسیر منتهی به دریاچه که مسافتی در حدود 1 مایل داشت پرداخت. او از صبح تا غروب با 2 سطل خود از دریاچه آب می آورد و آن را در منبع بزرگی که در دهکده ساخته شده بود می ریخت. هر روز صبح او مجبور بود پیش از همه مردم دهکده بیدار شود تا اطمینان پیدا کند که آب کافی در دهکده وجود دارد. کار دشواری بود، اما اد از اینکه پول خوبی در می آورد و یک قرارداد انحصاری برای انجام این کار داشت بسیار خوشحال بود. دومین نفر که بیل نام داشت پس از امضای قرارداد برای مدتی ناپدید شد. او ماه‌ها دیده نمی‌شد و این مسئله اد را بسیار خوشحال می‌کرد، چرا که رقیبی نداشت و همه پول‌ها به خودش می‌رسید. بیل به جای اینکه برای رقابت با اد 2 سطل بخرد، یک طرح کاری پیروزمندانه آماده کرد و شرکتی را راه اندازی نمود. سپس 4 سرمایه گذار پیدا کرد، مدیری را برای اداره کارها به خدمت گرفت و 6 ماه بعد با یک تیم مجهز تأسیساتی به دهکده بازگشت. طی 1 سال تیم او موفق به ساخت یک لوله استیل ضد زنگ شد که دهکده را به دریاچه مرتبط می کرد. بیل در مراسم بزرگ افتتاحیه طرح خود اعلام کرد که آب او تمیزتر از آب اد است. او می‌دانست که شکایاتی در خصوص آلوده بودن آب اد وجود دارد. همچنین اعلام کرد که می‌تواند آب دهکده را به صورت 24 ساعته در 7 روز هفته تأمین کند. اد فقط در روزهای هفته می توانست آب را به دهکده منتقل کند و در تعطیلات آخر هفته کار نمی کرد. بیل همچنین اعلام کرد که این منبع آب با کیفیت و قابل اطمینان را با قیمتی که 75% کمتر از بهای کنونی آن است در اختیار مردم قرار خواهد داد. ساکنان دهکده فریاد شادی سر دادند و بلافاصله به سمت شیرهای آب بیل هجوم بردند. اد برای رقابت با بیل بهای کار خود را 75% کاهش داد. 2 سطل دیگر خرید، درپوشی را برای سطلهای خود تهیه کرد و در هر بار رفت آمد 4 سطل آب را به دهکده انتقال داد برای اینکه خدمات بهتری ارائه بدهد. 2 پسر خود را نیز استخدام کرد تا در شیفت شب و روزهای تعطیل به او کمک کنند. وقتی پسران او به دانشگاه می رفتند به آنها گفت سریعتر برگردید، چون روزی این کسب و کار متعلق به شما خواهد بود. بنا به دلایلی پسران او پس از دانشگاه هرگز به دهکده بر نگشتند. سرانجام او ناچار به استخدام چند کارمند شد، اما با اتحادیه کارگران مشکل پیدا کرد. اتحادیه خواستار دستمزدهای بالاتر و مزایای بهتر بود و می‌خواست که اعضا در هر رفت و آمد فقط 1 سطل را حمل کنند. از سوی دیگر بیل متوجه شد که اگر این دهکده به آب نیاز دارد، پس سایر دهکده ها نیز حتما به آب نیاز خواهند داشت. او طرح تجاری خود را بازنویسی کرد و سیستم انتقال آب پرسرعت، پرحجم، کم هزینه، بهداشتی خود را به دهکده هایی در سراسر دنیا توسعه داد. بیل
بابت انتقال هر سطل آب فقط 1 پنی دریافت می کرد، اما هر روز میلیون ها سطل آب را انتقال می داد. صرف نظر از اینکه او شخصاً کار می کرد یا خیر، میلیون ها نفر از سیستم های انتقال آب او استفاده می کردند و تمام پول ها به حساب بانکی او واریز می شد. بیل با احداث لوله های آب خود نه تنها آب را به دهکده ها انتقال می داد، بلکه پول را نیز روانه حساب شخصی خود می کرد. بیل تا ابد با خوبی و خوشی زندگی کرد، ولی اد باقی عمر خود را با کار سخت گذراند و برای همیشه با مشکلات مالی درگیر بود. داستان همینجا به پایان می رسد. داستان بیل و اد سالها راهنمای زندگی من بود. این داستان به من در فرایندهای مختلف تصمیم گیری در زندگی کمک کرد. اغلب از خود میپرسم آیا من یک لوله ضد زنگ ساختم یا سطل‌های آب را حمل کردم؟ آیا سخت کار کردم یا با هوشمندی عمل کردم؟ پاسخ این پرسش‌ها مرا به لحاظ مالی به استقلال رساند. این کتاب به همین موضوع می‌پردازد. موضوع کتاب این است که چگونه می‌توان به یک فرد متعلق به گروه مالکیت کسب و کار و سرمایه گذاری تبدیل شد. این کتاب مخصوص کسانی است که از حمل کردن سطل‌های آب خسته شده اند و آماده ساخت لوله هایی هستند که از طریق آن پول را به داخل جیب های خود سرازیر کنند، نه خارج از آن. این کتاب 3 بخش مجزا دارد. بخش اول، نخستین بخش این کتاب درباره تفاوت‌های اساسی میان افراد در 4/4 چهارراه پولسازی است و به این موضوع می‌پردازد که چرا افراد جذب بخش‌های مختلف 4راه شده و بدون اینکه متوجه باشند در آن جایگاه گرفتار می‌شوند. این کتاب به شما کمک می کند تا تشخیص بدهید در حال حاضر در کدام بخش از 4راه پولسازی قرار دارید و می خواهید در 5 سال آینده در چه جایگاهی قرار بگیرید. بخش دوم کتاب درباره تغییرات شخصی است و به جای پرداختن به اینکه شما باید چه کاری انجام دهید، به این می‌پردازد که باید چه کسی باشید. بخش سومین بخش این کتاب به 7 مرحله‌ای می‌پردازد که شما می‌توانید با پشت سر گذاشتن آن به سمت راست 4راه پولسازی گام بردارید. من اکثر رموزی را که پدر ثروتمندم در خصوص مهارت‌های لازم برای تبدیل شدن به یک مالکیت کسب و کار یا سرمایه گذاری موفق به من آموخت با شما در میان خواهم گذاشت. این مسئله به شما کمک می کند تا راه خود را به سوی استقلال مالی پیدا کنید. من در کتاب 4راه پولسازی همچنان بر اهمیت هوش و دانش مالی تأکید خواهم کرد. اگر می‌خواهید در سمت راست 4راه پولسازی، یعنی به عنوان فرد متعلق به گروه مالکیت کسب و کار و سرمایه گذاری فعالیت کنید، نیازمند هوشمندی و ذکاوت بیشتری نسبت به سمت چپ راه، یعنی کارمندی و خویش‌فرمایی خواهید بود. برای فعالیت به عنوان یک فرد متعلق به گروه مالکیت کسب و کار و سرمایه گذاری باید قادر به کنترل جهتی که جریان نقدینگی شما در مسیر آن جریان دارد باشید. این کتاب برای افرادی نوشته شده است که آماده ایجاد تغییر در زندگی خود هستند. افرادی که آماده اند تا به چیزی فراتر از امنیت شغلی بیندیشند و شروع به طراحی سیستم‌های مشخص خود کنند تا به استقلال مالی دست بیابند.
ما در آغاز عصر تکنولوژی هستیم و این عصر بیش از هر زمان دیگری موقعیت‌های رسیدن به دستاوردهای مالی را برای ما فراهم می‌کند. چنین موقعیت‌هایی نصیب افرادی خواهد شد که دارای مهارت‌های افراد متعلق به گروه مالکیت کسب و کار و سرمایه گذاری باشند و بتوانند این موقعیت‌ها را شناسایی کرده و بربایند. برای کسب موفقیت در عصر تکنولوژی لازم است که افراد در خصوص هر 4 ربع چهارراه پولسازی اطلاعات کسب کنند. متاسفانه مدارس ما هنوز در عصر صنعتی باقی مانده‌اند و کماکان دانش آموزان را فقط برای سمت چپ 4 راه آماده می کند. اگر شما به دنبال پاسخهای جدیدی برای حرکت به سوی عصر تکنولوژی هستید، این کتاب برای شما نوشته شده است. کتاب 4 راه پولسازی در سفر به سوی عصر تکنولوژی به شما یاری می‌رساند. شاید پاسخ همه سوالات در آن موجود نباشد، اما بینش فردی و هدایتگری را که من در جریان انتقال از بخش کارمندی و خویش‌فرمایی 4 راه پولسازی به بخش مالکیت کسب و کار و سرمایه گذاری آن به دست آوردم با شما در میان خواهم گذاشت. اگر آماده هستید تا سفر خود را آغاز کنید یا چنانچه حرکت در مسیر کسب استقلال مالی را که قبلا آغاز کرده اید، این کتاب را به شما تقدیم می کنم.